Hello everybody, how are you today? I'm Rustin and welcome to IELTS by Rustin channel. درود به همگی، امیدوارم حالتون باشه. راستین هستم و خوش اومدید به کانال آیلتس با راستین. امروز میخوام جلسه 55 همچنین جلسه از Mindset for IELTS 1 رو با هم دیگه همراه باشیم و آخرین سکشن کتاب سکشن اسپیکینگ هستش دوستان. Speaking natural words. In this unit, you will learn how to extend your knowledge of vocabulary related to animals and their habitat. میخوایم اون دایره لغاتمون رو که مربوط میشه به animals و habitat یعنی به جانوران و محیط زیست زندگیشون گسترش بدیم. 2. Talk at length about animals and pets for speaking part 2 and 3. بتونیم به اون اندازه‌ای که نیازه، یعنی همون 2 دقیقه در مورد animals و pets صحبت بکنیم تو part 2 و همچنین follow-upش part 3. Develop your answer in part 3 و همچنین در part 3 بتونیم جوابهامون رو develop بکنیم، یه توسعه بدیم، improve بکنیم. Lead in. Match picture A to D with a word or phrase from each box. یه سری عکس داریم، تصاویر داریم و یه سری هم word. خب به 3 تا کاتگوری تقسیم شده: animals, characteristics and habitat. خب رو animal داریم camel, deer, dolphin and eagle. بچه از همون تصویر اول A شروع میکنم. اسم اون حیوان، characteristicش و habitatش. خب number 1 A, it's eagle. عقابه. بریم رو characteristic. big claws. پنجه های بزرگ جزء characteristicش هستش و habitatش کجا زندگی میکنه؟ nest. B, dolphin. long fin جزء characteristicاش هستش و underwater محل زندگیشه. C, camel. round home همون کوهانشو میگن و habitatش هم desert. and the last one D, deer. hard antlers and forest. این هم شد از section 1. در section 2 میگه take turn to describe one of the animals in the picture to your partner. Talk about what the animal is, anything special about the animal, it is characteristic, and about where the animals live. سعی کنید هر کدوم از این تصویرها رو که مربوط به یک انیمال میشن، یک حیوان میشن رو انتخاب کنید. بچه‌ها اگه پارتنر دارید با پارتنر، اگر ندارید میتونید صداتون رو رکورد کنید. سعی کنید بین 1 دقیقه و نیم تا 2 دقیقه در مورد هر کدوم از این انیمال ها صحبت کنید. اسمشو بگید، کاراکتریستیکشو بگید، کجا زندگی میکنه، چی میخوره، کلا هر چیزی که ریلیتد میشه به هر کدوم از این انیمال ها رو توی 1 دقیقه و نیم تا 2 دقیقه سعی کنید بگنجید. این پارت 2 بود. Speaking part 2. Read the part 2 task card and complete the notes opposite. Here are some words you might find useful. خب ما یک کیو کاردی داریم، یک کیو کارد اسپیکینگ پارت 2. قراره این کیو کارد رو بخونیم و بیایم یه دونه نوت داریم این سمت راست، اون رو چیکار کنیم؟ حلش کنیم، یعنی بنویسیم، نوت برداریش کنیم. یه سری کلمات رو هم داده که ما میتونیم ازش استفاده کنیم، همونجوری که داریم میبینید تو باکس. plain, ears, thick coat, fur, horn، همه شامل لغاتی میشه که مربوط میشه، یعنی animal related هست، pet related هست. خب اول سوال بخونیم. Describe a wild animal from your country. خب اولا که باید یه حیوان وحشی رو انتخاب بکنیم، wild animal، و دوما میگه from your country. حالا شما میتونید برای اینجور سوال همونجور که گفتم از قبل خودتون رو آماده کنید، در اون نوتی که گفتم برای سکشن اسپیکینگ خودتون در نظر میگیرید یه انیمالی باشه که موقع امتحان، سر امتحان، حالا نه فکر کنی بگی آقا کدوم حیوان هست توی کشورمون که حالا وحشیه، بعد چیزی به ذهنت نزنه. اگر هم یک زمانی به همچین موقعیتی برخورد هر حیوان وحشی گفتید بگید داره تو کشور ما هم هست، چون مهم این نیستش که دارید اینجا دروغ میگی یا راست میگی. امتحان علوم و زیست و اینا نیست، امتحان آیلتس. خب you should say what the animal is and what it look like. خب اولا که میگه اسمشو باید بگی، اصلا داری در مورد چی حرف میزنی، و characteristicشو بگی چه شکلیه. 2. what it eats، چی میخوره.
یعنی غذاش چیه، دایتش چیه، و three habitat where it lives. و در آخر سوال راوند اپ شما چیه and explain how people feel about this animal. و احساس مردم نسبت به این حیوان چی میتونه باشه. خب سمت راست اگه نگاه کنید تو نوت نوشته what look like. شما میتونید مثلا بگید که آقا فر داره، بیگ کلاز داره، بیگ تیث داره. اینا همه جزء چیا هستن؟ کاراکتریستیکش هستن، ویژگی های ظاهریش هستن، physical description هستن. where it lives، دزرت، جانگل، حالا نمیدونم اوشن، سیه، اینا دیگه مربوط به اون حیوانی میشه که شما در نظر گرفتی برای خودت. و چی میخوره، دایتش. how you feel about. حالا اونجا نمیشه how people feel about. شما میتونید فیلینگ خودتون رو بگید، شما جزء انسانی، فرق نمیکنه. این رو میتونید به عنوان یه تاسک برای خودتون در نظر بگیرید و جواب هر کس با شخص دیگه میتونه متفاوت باشه. 4. Now complete the part 2 task with your partner. Talk for 2 minutes each. When your partner has finished, think. این هم که هیچی، میگه با هم دیگه کار کنید دیگه در مورد همون پارت 3 که الان حل کردیم. یا هر کدومتون یه دونه حیوان رو انتخاب بکنه، نوتو کامل کنه توی 1 دقیقه و سعی کنه 1 دقیقه و نیم تا 2 دقیقه صحبت کنه برای هم دیگه. یا که بازم از همون شیوه رکوردینگ استفاده کنید اگر که کسی رو ندارید به عنوان کار کردن باش. Part 3. Part 3 questions. In part 3 of the speaking test, the examiner will ask you some questions about the topic in part 2. They will be questions which require you to think. For example, you might be asked for your opinion or for ideas, solutions to problems, or for an explanation about why something happened. میگه که توی پارت 3 اگزامینر میاد سوالات بیشتری یا مثلا میره تو عمقش، دیتیل بیشتری رو از شما میخواد در مورد اون پارت 2 تون. حالا یه 3 تا معمولا 3-4 تا سوال از پارت 2 در میاره که ازتون میپرسن. این سوالا نیاز داره که بچه‌ها یه خورده با تأمل بیشتری بهش جواب بدید. میخواد همین رو بهتون بگه. امکان داره ازتون سولوشن بخواد، امکان داره ببینه که نظر شما یا ایده شما در مورد یکی از سوالایی که ریلیتد به پارت 2 چیه، و اینکه امکان داره از شما یه اکسپلینیشن بخواد، میگه آقا فلان مشکل ایجاد میشه، به نظر شما چرا ایجاد میشه و توضیح بدید برام اینجوری. 5. Read the part 3 questions 1 to 4 on the topic of animals and match them with the beginning of some students' response A to D. خب شما میتونید از این ریسپانس ها هم به عنوان دیفالت استفاده بکنید و در اسپیکینگ تست خودتون کاملا همین استایل رو برید جلو. قبل از اینکه بریم سوال حل کردن پارت 5، من تیپ 5 من براتون میخونم. Listen for keywords. You must always answer the question the examiner asks you. میگه دقت کنید به کیوردها. همونجور که بارها گفتم کیورد نقش اصلی و اساسی در جواب دادن به سوالات رو داره. فکر نکنید در اسپیکینگ نیاز به کیورد است. خیلی هم نیاز به فهمیدن کیورد. چرا؟ به خاطر که شما دارید با یه شخص زنده که جلو نشسته صحبت میکنی و همون لحظه باید کیورداشو درک کنی و تاسک ریسپانس جوری باشه که اون کیوردایی که برداشت کردی از سوال اگزامینر رو بهش جواب بدی، وگرنه شما نمره تاسک ریسپانس تو از دست میدی. امکان داره 2 تا کیورد رو متوجه نشده باشی، بهش دقت نکرده باشی و جوابی که میدی ایرلوونت بشه. اونجا دیگه اگزامینر بهت نمیگه آقا من از فلان چیز پرسیدم تو چرا داری این حرفو بهم میزنی. اونجا گوش میکنه، میگه اوکی بسیار خوب، بعد سر آخر میخواد امتحان نمره بهت بده، سر تصحیح کردن رکوردینگت اونجا نمرت رو کم میکنه. پس کیورد ها خیلی مهمن. خوب گوش کنید به صحبت های اگزامینر. You will lose mark if you talk about the topic without answering the questions. همین چیزی که الان بهتون گفتم. So you must listen carefully to the questions and then begin your answer in an appropriate way. خب این begin in an appropriate way چیزی که الان میخوایم تمرین کنیم. وانو نگاه کنید. What can governments do to prevent illegal hunting؟ میگه این گاورمنت ما، دولت مردا چه کاری میتونن بکنن که از شکار غیر قانونی جلوگیری بکنن؟ A to D رو اگه نگاه بکنی بیگ بهترین گزینه است. میگه there are 2 things، حالا مثلا این و اون، حالا هرچی X can do, governments can do، نمیدونم parents can do، هرچی اصلا مهم نیست. اون به جای X اون اسم میذارید، اون کیورد رو میذارید که ازتون پرسیده. The first is یا the first one is یا firstly اینجوری. خب پس خیلی خوبه که شما همچین سوالهایی رو با تایپ B شروع کنید.
پس گزینه اول میشه چی؟ بی. این استایلا رو بچه حفظ کنید. بی. خب بی خط. میریم برای سراغ سوال دوم. Should the government provide more money for zoos؟ آیا این گاورمنت دیگه پول بیشتری رو نیازه که بذارن برای حالا ایمپروف کردن زو، حالا رسیدگی به زو، به باغ وحش‌ها؟ خب تو جوابش میشه A. They definitely should. It seems to me that حتما با این کار کنن. واسه من اینجور به نظر میاد که اینجور به نظر میرسه که 3. How might we be able to protect wildlife in the future؟ چجوری میگه ممکنه که ما بتونیم، یعنی امکانش هست که ما بتونیم در آینده از wildlife محافظت بکنیم. دو تا گزینه مونده و بهترین اینجا دیه. میگه well in the future. چرا؟ چون خودش از future استفاده کرده. تو هم میتونی بگه well in the future it might be a good idea too. و اینم شد D. and the last one is C. حالا ببینیم چی هست the last one. Is there any difference in how children learn about wildlife now than in the past؟ این یه تفاوته، یه comparison between past and present. اوکی، میخواد بگه که چجوری آیا تفاوتی بین شناخت بچه ها نسبت به wildlife در گذشته و امروز وجود داره یا نه. سی چی نوشته؟ نوشته there's a big difference I think in the past we. و بعد وقتی جمله تموم شد باید بگی and now یا and at the present at this time، یعنی یه کامپریسن بین گذشته و آینده کردی. listen and check. حالا پارت 70 یه دونه listening داره، میتونید listeningشو گوش کنید و بازم چک کنید. یه تیپی هم داریم اینجا در 6 میگه don't always use I think. It's good to learn some other phrases such as I feel, I believe, it seems to me that. بچه من برای این I feel یه ویدیو چند دقیقه‌ای براتون آماده کردم که هر وقت آپلود کردم بعد از این سشن کاردش هم بالا میذارم که بتونید برید اون لغاتی که اون فریز هایی که میتونید به عنوان I think استفاده کنید رو یاد بگیرید. خب سراغ developing your answer میریم برای پارت 3. After making sure you have answered the questions, you need to develop your answer further with reasons for examples. خب من همیشه گفتم بعد از اینکه شما جواب یک سوال رو دادید، چه در رایتینگ چه در اسپیکینگ، برای اینکه ساپورت بکنید ایده خودتون رو، نظر خودتون رو، بیاید یه explanation بدید، توضیح بدید، example ارائه بدید یا یه real experience ارائه بدید براش پشت بندش. اینم داره همونو میگه. Tip 7. In part 3 of the speaking test, try to think of real life example. گفتم یا تجربه واقعی real life example or relate the example to your experience. خب یا یه real life باشه یا یه experienceی که خودتون داشتید در قبل. But if you can't, consider inventing a fictional example to help you develop your answer. همونی که بهتون همیشه میگم و الانم گفتم تو این جلسه. حالا یه چیزی به ذهنتون نرسید توی امتحان، سعی نکنید خودتون رو بکشید که آقا من میخوام یه چیز واقعی و درست و راست رو بگم اینجا. اصلا مهم نیست دروغ گفتن یا راست گفتن شما تو امتحان. فقط سعی کنید شما ریسپانستون به جواب بره بالا. یه اگزمپل خیالی هم ساختی ولی اگر ایده شما رو، نظر شما رو ساپورت میکنه حتما این کار رو انجام بدید. اینم داره همونه میگه. You might say for example I heard that or for instance for example I read that. همه اینا رو میتونید اینجوری شروع بکنید با هر کدوم از این فریزا. خب give examples. For example we could یا for instance the government should. By way of example maybe we would. ببینید این دیفالت ها رو، این غالب ها رو تو ذهنتون ذخیره کنید، استفاده کنید که دیگه جزئی از حافظه واژگانیتون بشه. ادامه ببین ریزن ها رو. میگه for example we could، حالا یه چیزی the reason why I think that is one reason for this is that a good reason for حالا هرچی x is that. این غالباشون فیکسن. شما با توجه به تاپیکت میتونی ادامهش رو آلتر بکنی. پس این غالبای اولیه giving examples and giving reason رو سعی کنید تمرین کنید و در ذهنتون بسپرید.
بریم سراغ section 7. Listen to candidate answering some part 3 questions. Complete the tables. بچه 3 تا کوشن داریم در پارت 3. گفتم معمولا 3 تا یا 4 تا کوشن داریم. تو این کوشن هایی که الان پیش رومون هست 3 تا باکس رو 3 تا کالم رو باید پر کنیم. answer, example, reason. یعنی شما اصلا تایپ جواب دادنتون به سوال های اسپیکینگ باید به همین صورت باشه. جوابتون، اگزمپلتون و ریزنتون. حالا قراره ما بشنویم و کامل کنیم. کوشن ها معلومه 1 تا 3، ولی انسر اگزمپل ریزن رو ما باید از فایل لسنینگ گوش کنیم و من لسنینگ رو پخش میکنم و با هم حلش میکنیم. 1. What should be done to people caught hunting illegally? Well, if you ask me, I think people caught hunting should pay all the money they made to charities that help to protect animals, and the same for people caught buying these animal products. For example, I read that the government in Kenya took money from people who were caught buying animals' furs. The reason why is that it will help charities better protect wild animals and hopefully make hunting more difficult. خب ببینید الان تو این باکس انسرش چی بود؟ گفتش که they should have their money given to animal charity و ادامه. حالا من به صورت کوتاش فقط میگم. اگزمپلی هم که زد گفتش که government توی کنیا اومده پول رو گرفته took money from people were caught buying animal furs. یعنی اون مردمی که داشتن پوست و خز و موی حالا حیوانات رو میخریدن اونا رو گیر انداخته تو اون لحظه و پولی که داشتن هزینه میکردن برای پروداکت هایی که به انیمال مربوط میشه رو برداشتن استفاده کردن برای خود نگهداری و پروتکت از انیمال ها. و ریزنش چی بود؟ گفتش که this will help those charities better protect wild animals. گفت کمک میکنه این حرکت گاورمنت ها به اون مؤسسه های چریتی که به انیمال ها کمک میکنن و میتونه بهتر پروتکت بکنه انیمال ها رو. 2. Is there anything we as individuals, we as a person it means, can do to prevent hunting? خب 2. Is there anything we as individuals can do to prevent hunting? Yes, there are many things we can do, and perhaps the most important one is to stop buying things made from animals. A good reason for this is that it might cause the demand for things made from animals to drop. For instance, many of the world's most famous fashion designers have stopped using real animal fur in their clothes. 3. خب گزینه اول stop buying things made from animals. هر چیزی که از حیوانات درست شده ما بیایم جلوگیری کنیم از خریدش دیگه، استاپش بکنیم. این شد انسرش. اگزمپلش چی بود؟ most fashion designer no longer use real fur, they use fake for instance. بس اینجا میتونیم بگیم حالا شما کاملش بگید they use fake fur instead of چی؟ instead of real fur. حتی در مورد چرم هم همینه، leather هم میتونید بنویسه. خب حالا این نگفته ولی یه زمانی از شما سوال پرسیدم میتونید بگید که they using fake leather instead of real leather، یعنی از چرم مصنوعی استفاده میکنن. ریزنی که داشت گفتش که the demand for things made from animals will drop and so will demand for hunting. پس ببین demand for animal چی؟ animal product. demand for animal product will، حالا میتونید شما بگید اینجا will drop will fallen will حالا هر چیز دیگه، مهم will decrease. مهم گزینه اینه که میفته پایین، یعنی اینجوری رو به پایین میشه، دیمندش کم میشه، کاهش پیدا میکنه. و and so will for hunting. حالا گزینه سوم Will there be more or less hunting in the future? In my opinion, there will be less hunting in the future. The reason for this is that many of our animals are already close to becoming extinct, so when they are gone, there will be nothing left to hunt. By way of example, the white rhino in Africa was hunted for many years, but now there are almost no white rhinos left to hunt.
خب بچه این ریزنی که داد گفت less hunting in the future، اگزمپلی که داد no white rhinos left، و ریزنش چی بود؟ گفت many of our animals are already close to or becoming already extinct، یعنی همین الانش هم گفت خیلی از حیوانات ما انقراض پیدا کردن. این هم از سکشن 7. خب پارت 8 رو هم میتونید خودتون انجام بدید. از پارت 7 میگه استفاده بکنید از اون سبک پارت 7 برای اینکه خودتون هم بتونید جواب خودتون رو دیولپ بکنید در امتحان. و تیپ 8 you don't یا do not have to give example first then reason، میگه که این ترتیبش حتما قرار نیست اینجوری باشه و میتونید اول مثلا reason بدید بعد example بدید. feel free to change the order if it will help you answer make more sense. اگه فکر میکنید که مثلا اول ریزن باشه بعد اگزمپل، اول اگزمپل باشه بعد ریزن، اینجوری بهتر میک سنس میکنه، آزادید که این کار رو انجام بدید و هیچ بایدی وجود نداره برای اوردرش فری اوردره، هر جور که شما دوست دارید میتونید این کار انجام بدید. Part 9. Look at the words and phrases below and check that you understand them. خب اگر understand کردیم میتونیم چکش کنیم. خب ببینید اولی چیه؟ Responsibility, trust, patient. پس میگه look at the word and phrase below and check that you understand. اونی که شما خود این دیگه خودتون میتونید انجام بدید. به اون سکشنی که اون ABC هر کدومشون که میفهمید درک میکنید میگه میتونید درک کنید رو تیک بزنید. خب B مثلا چیه؟ Unnatural, risky, unique, challenging. C. Interesting, friendship, relaxing but expensive, inconvenient. D. Gadgets, robots, replace. E. Breed, release, monitor, invite. F. Cages no good for animals but educational. Better condition and animal welfare now. Important to help animals but people will prefer other entertainment. خب اینه که از سکشن 9 بود، بیشتر حالت تمرین وکابولری داره. میریم سراغ سکشن 10. سکشن 10 چی میگه؟ میگه match the word and phrases in A to D with the pets table and those in E to H with the zoo table. خب بچه این فریزایی که بالا الان داشتیم، لغاتی که بالا داشتیم و قرار بود شما اونایی که درک کردی رو تیک بزنی رو الان باید ازشون استفاده بکنیم برای کامل کردن تیبلی که اینجا تو سکشن 10 داریم. 4 تاش مربوط به پته و 4 تاش هم مربوط به زو هستش. اول از پت شروع میکنیم. خب advantages and disadvantages of owning pet. ببین درک مطلب دیگه میخواد بگه که آقا شما میتونی بفهمید که برای مزایا و معایب داشتن یک حیوان خونگی چه لغاتی رو میتونی استفاده کنی، از چه سبک فریزی میتونی استفاده کنی. جوابش میشه C. پس نمبر 1 میشه C. میشه interesting, friendships, relaxing but expensive. شما حالا بچه ها میتونید همین 4 تا 5 تا کلمه ساده رو میبینید، میتونید 2 دقیقه صحبت کنید در موردش، از مزایا و معایب داشتن حیوان خونگی بگید. یعنی اینجوریه که شما میتونید اکستند بکنید، دیولپ بکنید صحبت خودتون رو. لغات‌های کلیدی در ذهنتون بیاد، استور باشه، یه فراخوانی که میکنی میتونی اونو بعد بس بدی، اکستند بکنی و به جمله تبدیلش بکنی و حتی پاراگراف. 2. Keeping dangerous animal as pets. این میشه B. Unnatural، یعنی غیر طبیعی همچین کاری. ریسکیه، تک خب مشخصا چیز خاصیه و همچنین چالنجینگه. این امکان داره سوال شما باشه اصلا که در مورد keeping dangerous animals as a pet شما چه فکری میکنید، چه مزایایی داره، چه معایبی داره، آیا شما خودت یک حیوان خونگی دنجرس داری؟ این کاملا یک کیو کارد هستن. الان من یک کیو کارد ساختم از همین یه دونه خط. پس دقت کنید به این نکات ریس. Children learning from keeping pets. این میشه A. Responsibility, trust, patient. این فوایدی که ممکنه داشتن پت داشته باشه برای بچه ها. And the last one, popularity of pets in the future. خب این میشه D. دیگه آخری دیگه gadgets, robots, replace و غیره. بریم سراغ زو. Differences between zoos in the past and today. بازم یک comparison related to the zoo از گذشته و حال.
بهترین جواب برای این گزینه G هست. better conditions and animal welfare now. این الان میگه خیلی اوضاع احوال حیوونا بهتره توی زو. امیدوارم اینجوری باشه نسبت به قدیم. 2. zoos a good idea. کلا میگه باغ وحش یک ایده خوبیه و اینجا F بهترین گزینه است. میگه cages not good for animals but educational. کلا این محیط اصلا مناسب حیوانات نیست به خاطر اینکه از قفس استفاده میکنن، اما امکان داره مثلا استفاده مطالعاتی و educational و اینجور چیزا داشته باشه. این یه نوع خوبی میتونه باشه برای به وجود اومدن اصلا زو و تأسیس زو. 3. protecting endangered animal in zoos. این گزینه هم جوابش ایه. breed, release, monitor and wild. خب این خوبه. حیواناتی که در حال انقراض هستن نگهداریشون چیه؟ باعث میشه که زاد و ولد بهتر و راحت‌تر و سیفتر بکنن. ریلیس، مانیتورینگ وایلد. البته این زاد و ولد تو همه کشورها نیستش ولی خب تو اکثر کشورها خب بهتره که تحت نظر باشن حیوانات endangered در حال انقراض. 4. zoos in the future. آینده باغ وحش، همچین چیزی معنی میده این فریز که میشه H. important to help animals but people will prefer other entertainment. این هم شد H. این سکشن هم تموم شد و سکشن آخرم سکشن خود اگزم اسکیلز هستش که شما میتونید به عنوان هومورک مثل همیشه انجامش بدید. به آخر جلسه 55 از تدریس کتاب مایندست فور آیلتس 1 رسیدیم و همچنین کلا کتاب تموم شد. امیدوارم که از این پلیلیست خوشتون اومده باشه و بتونید کاملا کتاب رو موضوعاتش رو فرا گرفته باشید، حاکم شده باشید و آماده باشید با قدرت برای کتاب مایندست فور آیلتس 2. اگه سوالی بود در خدمتون هستم در سکشن کامنت ها. اگر کانال من رو تا الان سابسکرایب نکردید لطفا کانال من رو سابسکرایب کنید، زنگوله هم فعال کنید، لایک، کامنت و شیر یادتون نره. تا جلسه آینده خدا نگهدار. پیس. بای.